خارجی میگشتیم. الان شما میدونید دیگه، مثلا جوری خارجی، نه مشاور خارجی، نه مثل کوبیده اضافه. اینا الان مده دیگه، سیستم کارفرمایی، سیستم‌های خودمون، اینا همه میخوایم که داستان اینجوری باشه. من میگشتم که ببینم که خب کیو پیدا کنیم برای جوری مسابقه. هم مسابقه اتفاقا با هم شرکت کردیم، چند گروه دیگه هم بودن. بعد مثلا من یه معماری رو که این اواخر جایزه پریتزگر رو گرفته، که خب میدونید دیگه مهمترین مثلا جایزه معماری است، ما فهمیدیم که این سایت نداره، که هیچ ایمیل هم نداره. و حالا مسئله بود که چجوری ما پیداش کنیم. الان میدونید مثلا کسی رو نتونید دیجیتالی پیدا کنی، خب تقریبا نمیشه پیداش کرد دیگه. نه. بعد به این موضوع نگاه کردیم، دیدیم که مثلا معماری که قبل از این معمار چینی هم جایزه پریتزگر گرفته، اگه اشتباه نکنم یه معمار پرتغالی بود، شاید، حالا نمیدونم، یه ذره پس دیدیم که اونم سایت نداره. بعد دیدیم قبل از اون سانا هست، فکر کنم سانا هم سایت نداره. بعد بینال ونیز که بینال ونیز نمیدونم 2010 بود یا کی بود، که دایرکتورش همین آرشیتکتی که بازم این آخر سال اسم یادم نمیاد، نه اون از سانا بود، سجیما که کتابای زیبایی هم از این بینال اومده بیرون. هیچ کار دیجیتالی در این بینال نبود، حتی یک کار دیجیتال. مثلا 52 تا کشور شرکت کرد. ببینید یه چیزی هم باید، ما الان دیگه چه بخوایم چه نخوایم در عصر اطلاعات نیستیم. This is not the age of information. In fact, this is not the digital age. It used to be. من خیلی کارهایی که امروز دیدم این کارهایی بود که دهه 90 اتفاق می افتاد در AA، در کلمبیا، در هاروارد. من میگم الان ما در یک عصر مفهومی هستیم. مسئله اینه که چی فکر میکنیم و چی میتونیم با دستمون بسازیم. آقای دیجی اشاره کرد در فکر میکنم لکچر اولشون که مدارس معماری عقب‌تر از دفاتر معماری هستن. خاطرتون میاد یه اسلاید چیز بود، CCTV کولهاس بود از زیر اون سقفش و اینا، و بحثی بود که آره امروز میگم همه به من لطف کردی گفتی استاد. من گفتم من استاد نیستم. دلیل داره من استاد نیستم. درسته مدارس عقب‌تر از حرفن. من خیلی از کار کردن تو دفترمون لذت میبرم. اگه لذت نمیبردم نمیکردم این کارو، میرفتم استاد میشدم. و این خیلی خیلی مهمه که ما بازم بتونیم با دستامون فکر کنیم، با دستامون یه چیزی بسازیم، یه چیزی رو طراحی کنیم، یه چیزی رو اختراع بکنیم، نه اینکه یه چیزی رو ریپرینت بکنیم یا پرینت بکنیم یا کپی بکنیم. من قبول دارم اونم بدون ارزش نیست. خیلی از این ابزار هم همه ازش استفاده میکنیم، همه خیلی کارا باهاش انجام میدیم و خیلی هم مهمه، ولی نباید این، من فکر میکنم نباید این قضیه رو مخدوش کرد. باید گفت که چی برای چه کاری هست و چی برای چه کاری نیست. من فکر نمی کنم این، از اول خدمتتون گفتم من
علاقه‌ای ندارم به اینکه واژه‌هایی رو به معماری بچسبونم که بگم معماری دیجیتال یا معماری سبز یا معماری ساستینبل یا معماری نمیدونم انرژی صفر یا هر چی از این حرفا. معماری اگر بشناسیمش، یه کمی بشناسیمش که باید هم بشناسیمش، معماری در ایران بشناسیم، معماری در این جغرافیا بشناسیم، تاریخ این معماری رو بدونیم و واقعا بشناسیم، نه به عنوان اطلاعات، به عنوان دانش اگه بشناسیم، کاملا متوجه میشیم که چیزیست بسیار با ارزش و چطوری این کار انجام شده و چه میراثی داریم و چطوری شاید ما باید سعی کنیم که به این میراث بهره‌ای بدیم. You gonna translate this? No, I got it. You got it? Yeah. Great. Maybe I should say something about Richard Sennett. I actually have not read that book, but I've had people have spoken about it. And there's also a tradition, and now it's been developed in Copenhagen. I was part of a group that was working on something called digital crafting. And I think that it's wrong to make a distinction necessarily between craft and the computer as such. میگن که یک گروهی در کوپنهاگ دانمارک ایجاد شده به اسم دیجیتال کرافتینگ و حالا خطا هست که ما در واقع دیجیتال رو از کرافت جدا بدونیم و So, I mean, when I was, and maybe I'm rebelling against the people who taught me. I have this Oedipal tendency to murder the father. But we were told that, as I said, that we should read Heidegger and that technology was a source of alienation. میگن که البته من دارم بر علیه یه سری از آدم‌هایی مثلا هایدگر اینا شاید حتی طغیان میکنم که میگفتن تکنولوژی مثلا منبعی هست برای الینه شدن. And that we should draw with pencils and not with computers. و ما که ما باید همیشه با حالا قلم طراحی بکنیم نه با کامپیوتر. But what is a pencil but a bit of technology? اما میگه خود قلم هم یک دور تکنولوژی هست. There's nothing you can do with a computer you can't do with a pencil. و چیزی نیست که شما بتونید با قلم انجام بدید و یعنی با کامپیوتر انجام بدید و نشه با قلم انجام داد. And so I think fundamentally it's really a question of moving to a point where we are using the technology not for the sake of the technology but for the sake of creativity. و میگن که در واقع ما حالا تمام اینها در واقع یک وسیله هستند و ما صرفاً به خاطر ابزار بودن ازش استفاده نمی کنیم بلکه به این دلیل استفاده می کنیم که همه اینها وسیله برای تفکر خلاق هست. I mean, for example, when I was first writing, I would always write with a pen first and then put it on the computer. But after a while I began to realize I could write directly on the computer. میگن که من اول همیشه قدیما با قلم شروع می‌کردم به نوشتن و بعداً اونو شروع می‌کردم به تایپ کردن ولی میگه الان چند وقتی که متوجه شدم همین الان میتونم مستقیم شروع بکنم به تایپ کردن. And so that's why I really always want to emphasize the notion of the prosthesis, that it doesn't prevent human creativity. These tools, and they're only tools, extend the capacity for humans to be creative. یکی این ابزارها رو باید به این صورت دید که قابلیت‌های انسان رو توسعه میدن و گسترش میدن تا به یک مرحله جدیدی برسه. So I agree we have to be critical. At the same time I think I always want to be open-minded about the possibilities. میگن البته ما همیشه باید نسبت به این قضیه حالت نقادانه‌ای داشته باشیم و بیشتر دیدمون به این باشه که چه امکاناتی رو این برای ما فراهم میکنه. In fact, they're all incredibly dumb. I mean, the robots need to be programmed, and themselves they don't do anything. But if you can program them intelligently with creativity, you can introduce a new disciplinary preciseness into architecture. میگن که در واقع ربات‌ها خودشون هیچ کاری انجام نمیدن مگر اینکه قبلا برنامه‌ریزی شده باشن
و با یک برنامه‌ریزی خلاق میشه حالا وارد یک دیسیپلین جدیدی شد و یکم کار جلوتر بود. So I agree, you shouldn't over fetishize them. They're there, but they're there for us to use intelligently. میگن البته من موافقم